من فکر کنم هر آرتیستی تو هر زمینه‌ای برای اینکه خلاقیت خودش رو از دست نده باید بچه بمونه. این بچگیه که در واقع جرقه‌های فانتزی و خلاقیت رو بهتر از هر چیز دیگه میزنه. و من متنفرم از بالغ شدن. یعنی بالغ شدن به نظر من مال آدمای امول بستگی بیخود به سنت و اینا چیزاییه که میتونه صدمه بزنه به خلاقیت. تو ادبیات اگه ژول ورن ما نداشتیم اصلا دنیا فلج میشد. یعنی ژول ورن باعث شده که ما الان این همه فانتزی توی ادبیات، توی سینما، توی غرب ببینیم. و ژول ورن یه کودک بود، تا مرد یه کودک بود. کودکی خیلی چیز مهمیه و مهمتر اونه که آدم تا میمیره یه بخش از این کودکی رو توی مغز خودش نگه داره. تعریف کردن نقاشی یا اینکه عملکرد نقاشی مثل تعریف کردن و توجیه کردن خود کلمه هنره. یه تعریف هست مثلا ارنست فیشر تو کتابش به نقل از پیت موندریان نقاش هلندی نوشته که من اون تعریف رو خیلی دوست داشتم و اون تعریف این بود که هنر وزنه‌ای است که برای برابر کردن عدم توازن بین اقتصاد و معنویت جامعه پدیدار میشه. یک نقاش آدمیه که یک تشنگی خاصی به سوی زیبایی داره. کار من اگر ردبندی بخواد بشه بیشتر میره به طرف اون سیستم جاکومتی، یعنی تمرکز روی تنهایی، اضطراب انسان امروزی و غیره. همین دنیای خیال فکر کنم خیلی نزدیک باشه به دنیای رویاهامون یا حتی به کابوس‌هامون. دنیای واقعی هم از فلسفی روش بحثیات میشه. ما واقعیت رو نمیدونیم واقعا وجود داره به اون صورتی که میبینیم یا نمیبینیم. نمیدونم یک مشکله یا یک پوان مثبت در مورد نقاش جماعت یک دنیای خیالی و رویایی یا کابوسی دارن که این رو به خاطر حرفه‌ای که دارن، به خاطر کاری که انجام میدن، خواه ناخواه با تاریخ هنر مرتبطش میکنن. زیباترین کابوس‌های دنیا نقاشی شدن. شما از زشترین پدیده‌های چه طبیعت چه اجتماعی به عنوان نقاش در واقع یک چیز زیبایی رو به وجود میارید. این همه تابلوهای جنگ نقاشی شده که در این حالی که همه ما میدونیم جنگ چیز وحشتناکیه و به قول برت برشت اولین چیزی که در جنگ میمیرد واقعیت است، ولی با تمام تفاصیل نقاشا جنگ رو خیلی زیبا نشون دادن. یک نقاش موظفه آنچه را که میبینه با تاریخ هنر پیوندش بده. قاعده اصلی بازی اینه که شما از دل بر بیاورید تا بر دل بنشیند. حالا آنچه که از دل برمیاد میتونه سیاه باشه و شما رو به گریه واداره، حتی به جنون بکشه. میتونه اون چیزی که از دل برمیاد یک نشاط خیلی سرشاری رو به شما منتقل بکنه که شما از خوشحالی فریاد بکشید. بنابراین این قاعده یکی از قواعد اصلی بازی توی هنره. شما تا اون چیزی رو که باهاش برخورد ندارین تو زندگی واقعی خودتون، باهاش درگیر نیستین، منتقل نکنین توی کارتون، اون کار به درد نمیخوره. هیچی در نمیاد ازش. و به قول سالوادور دالی ما کار متوسط نداریم، یا کار بد داریم یا کار خوب. نمایشگاه گذاشتن در خیلی از موارد موجب یک خودشناسی خاصی میشه. به یک سری چیزایی پی میبرین که تا حالا متوجه نشدین. یه مثال براتون میزنم خیلی بامزه است. من یه تابلو دارم که خیلی معروفه. کسی که کار من دوست دارم تابلو رو حتما میشناسن. یه تابلو گنده است، فقط چمدونه. پر چمدونه.
حالا دلیلی که من چمدون رو کشیدم این بود که دو دلیل داشت. یکی این که خود من یه آدمی بودم که چمدون به دوش رفته بودم و میلیون ها که آدمایی مثل من هم با یک چمدون راه افتاده بودن رفته بودن اینا. باید اذعان کنم که منشأ الهامی هم داشتم و این تابلو وقتی تموم شد من نگاه کردم گفتم تو این تابلو رو تو آلمان کشیدی و هر آلمانی این تابلو رو میبینه حتما یاد آشویتس میفته. من موقعی تابلو رو میکشم اصلا به این قضیه فکر نکردم. واقعیت وقتی تابلو رو کشیدم تموم شد وایسادم گفتم این که آشویتسه که، ولی دیدم خب کشیدمش تابلو بدی هم نیست و به نمایش گذاشتم تو آلمان اینا. شب افتتاح خب یه دو آلمانی منو میشناختن با من سلام علیک میکردم میرفتن جلوی تابلو. یه دو من اصلا نمیشناختن، نمی‌دونن که من نقاشم که اومدن تابلو رو دارن. و برای من خیلی جالبه وقتی من آدما من نمیشناسم و پشت سرشون وای میسم و گوش میدم ببینم راجع به تابلوی من چی میگن. یه خانم آقای خیلی شیکی اومدن که خیلی متمول بودن، جفتشون وسط زمستون قهوه‌ای قشنگ آفتاب گرفته رفتن وایسادن جلوی این تابلوی چمدونا باشون حرف زدم و من رفتم پشت سرشون وایسادم گفتم این آلمانیان دارن این تابلو رو میبینن و این تابلو 100% برای یک آلمانی باید آشویتس رو تداعی بکنه. دیدم خانمه به آقای میگه که هرمن یادت توی اسپانیا فلان شهر توی ایستگاه راه آهنش چمدونمون گم شده بود، بعد رفتن در یه اتاق واز کردن. یعنی اصلا قضیه رو منفی ندیدن، یه چیز خیلی بامزه مثبت بود براشون. بعد خود من بعداً تابلو رو هر چی نگاه کردم گفتم خب ببین آدما چقدر از نظر ژنتیک از نظر خمیره‌ای چقدر با هم متفاوتن، چقدر برخوردها با یک اثر هنری میتونه متفاوت باشه. نتیجه که مثلا اون روز گرفتم دیدم که هیچ آرتیستی نمیتونه که اثر خودش رو اونطور که دلش میخواد تو چشم‌ها، گوش‌ها، قلب یک مصرف کننده بچپونه. امکانش نیست. بتهوون میگه دم شما از 15 نفر بپرسید میگن چه اثری میذارین رو تو، هر کسی چیز دیگه میگه. خیلی به ندرت ممکنه یه نفر بگه که این داره اعلام خطر میکنه. اون موقعی بوده که سربازای ناپلئون رو در خونهش زدن دم ولی کی اینو اسم میکنه؟ چند شب پیش یه فیلم نگاه میکردم راجع به زندگی آلفرد هیچکاک. هیچکاک برای اون صحنه معروفی که دخترک زیر دوش با چاقو کشته میشه خیلی میجنگه تا بتونه مجوز بگیره از تهیه کننده، کسی که سرمایه‌گذاری فیلمو میکرد، این صحنه رو بگیره. بهش اجازه نمیدادم، گفتن اصلا امکان نداره شما یه مش آدم نشستن تو صحنه بعد یه دختره که داره دوش میگیره بعد یه نفر بیاد پدره بزنه که با چاقو تیکه تیکش کنه دختره رو. بعد هیچکاک خیلی پافشاری کرد که این صحنه باید ساخته بشه، تو قول اینجوری یه جوری میسازمش که اونطوری که شما فکر میکنین در نمیاد و اون صحنه رو میسازه که هنوز بعد از این همه سال شما وقتی این فیلم رو میبینین و اون صحنه پیش میاد تحت تاثیر قرار میگیرین، میترسین، موهای تنتون سیخ میشه و میدونین که هیچکاک شب افتتاح نمایش فیلم رفته بود پشت در قایم شده بود و از لای در نگاه میکرد تو سالن ببینه که مردم جیغ میزنن یا نمیزنن و میخواست که مردم جیغ بزنن و میخواست که مردم سکته قلبی کنن بمیرن اصلا تو سالن. این قاعده برای نقاشا هم هست. من فکر نمی کنم وقتی مثلا گویا میاد اون تابلو وحشتناک میکشه که ساتورن برای پسر خودشو میبلعه، خب یعنی هدفش اینه که وقتی شما جلوی تابلو وای میستین حالتون بد شه. بنابراین این که آدم بیاد انکار بکنه که نه من اصلا نمیخوام کسی گریه بندازم، کسی رو غمگین بکنم، کسی رو وادار به این بکنم که به مرگ فکر بکنه، به نظر من دروغ محض خواهد بود. نه کارایی که من میکنم طبیعی که من دلم میخواد تماشاچی من یه مقدار به این فکر بیفته. زمان گذراست، اشیا محکوم به نابودی هستند و متاسفانه ما هم که جز این با این اشیا زندگی میکنیم محکوم به رفتن هستیم. چیزی که در نهایت فکر میکنم باید حتما در یک اثر هنری وجود داشته باشه همون حرفی که هگل میزنه، یعنی دارا بودن روح زمانه. حالا دارا بودن روح زمان منعکس کردنش
در هر دوره از تاریخ زندگی انسان باز کیفیت‌های متفاوتی پیدا میکنه. شما ببینید فرق مثلا نقاشی که در سال 1900 تا 1010 شده، مثلا 1910 شده، و نقاشی که در دهه 60 میلادی شده. هر جفتشون دارای روح زمان هستن. اون چیزی که ما تو انگلیسی میگیم spirit of time، توی آلمانی میشه zeitgeist. هیچ تردیدی نیستش که فن، تکنیک، قدرت یک هنرمند در خلق یک اثر هنری، اینها هم رول‌های خیلی بزرگی بازی میکنن، نقش‌های خیلی بزرگی دارن. میکلانژ از رافائل متنفر بود، بهش میگفت دختر خانم، چون رافائل هیچ وقت اون قدرت بدنی و جسمی که میکلانژ در تراشیدن سنگ داشت رو نداشت، فقط تابلوهای خیلی ظریف میکشید. هر جفتشون دو تا نابغه بزرگ، ولی منظور من اینه که حتی قدرت بدنی هم مهمه که یک اثر هنری کیفیت پیدا بکنه. یه بار یه خبرنگار آلمانی از من پرسید دوست داشتی کی بودی؟ گفتم دوست داشتم مخلوطی از میکلانژ و هرکول بودم. چون فکر میکنم که سلامتی، قدرت جسمی و اینکه شما هم آگاهی رو داشته باشین، دانش رو داشته باشین، قدرت خلاقیت، اگر این چند چیز به هم بپیوندن، ما یک اثر هنری حتما اثر هنری خوبی خواهد شد. ببین، هویت ملی در تمام دنیا محکوم به از بین رفتنه. ما یک زمانی هویت ملیمون رو همه انسان‌های کره زمین فکر می‌کنم می‌ذاریم توی جعبه کوچولو، می‌ذاریم تو موزه. چون تمام اون چیزهایی که به عنوان هویت ملی تو هر کشوری مطرح هست، به هر حال یه چیزهایی هستن که بخش اعظمش در آینده قابل استفاده نخواهد بود. خیلی از محصولاتی که ما اسمشو میذاریم چیزهایی که باعث پدیدار شدن یک هویت ملی میشن، گرفته از طرز فکرهای قدیمی، آداب و رسوم. خنده‌دار مثلا ما ملتی هستیم که خیلی از هویت ملی صحبت میکنیم دیگه، بعد تو هیچ کشوری ولنتاین به این عظمتی در تهران برگزار میشه هیچ جا برگزار نمیشه. حتی مثلا کریسمس من دیدم در خیلی از خانواده‌های ایرانی خیلی بزرگتر برگزار میشه تا عید نوروزمون مثلا. اصلا خود این هویت ملی در واقع یه مجموعه از یک سری ترفندها، رفتارها، چیزهایی که به مرور زمان جمع شدن دیگه، شدن مثلا موسیقی ایرانی. موسیقی ایرانی بالاخره ریشه هاش جای دیگه است. حتی ادبیات ریشه هاش باز جای دیگه است. البته جای دیگه بریم اونم ریشه هاش جای دیگه است. خیلی چیزا رو ما دادیم به دنیا. خیلی چیزا رو ما از دنیا گرفتیم. بنابراین این مثلا اون قطره مرکب سیاست که تو سطل آب میفته و یه موقع خاکستری میشه. هویت ملی شما نمیتونید به زور نگه دارید. به شخص معتقدم که آرتیست خودشو نباید از رویدادهای اجتماعی روز کنار بکشه و اصلا خوش قاطی نکنه. هنرمندایی هستن در حال حاضر و بودن در حیطه هنر تجسمی که اعتقاد کامل داشتن که هنر تجسمی اصلا نباید به سیاست و اقتصاد ارتباطی داشته باشه. هنر باید خوش کنار بشه، کار خوش بکنه، هنر برای هنر. ولی حتی توی اونها هم آدمایی بودن که بعداً کارهایی کردن که همه دنیا شاخ در بودن چطور شد اصلا رفتن کار سیاست یه مرتبه. از جمله زبونم لال، معذرت میخوام دوباره تکرار میکنم، پابلو پیکاسو هم خوش قاطی سیاست کرد، تابلو سیاسی کشید، گرنیکا، و حتی از صدر هیئت رئیسه حزب کمونیست اتحاد جماهیر شوروی نشان گرفت، عضو حزب کردنش. کسی کار هنری میکنه باید خودش رو یه بخشی از جامعه بدونه دیگه، یه موجود کوچولوی اون وسط 5-6 میلیارد انسانی که زندگی میکنه، اونجا که باید چیزی رو عوض بکنه،
تحول ایجاد بکنه توی جامعه، طبیعیه که بخواهد نخواهد نقش رو به عهده میگیره. ولی خودش بفهمه یه مرتبه اون بالا وایساده گیتار دستشه داره یه شعر میخونه بر علیه فرانکو. ببینید هر چیز جدیدی که توی بخش تکنولوژی اختراع میشه در واقع ملحق به زندگی مدرن، هنر مدرن هم که داشتیم. خب اینا با همدیگه عجین میشن و آغشته و یک زمانی یکی اون یکی رو میخوره. این تکنولوژی مدرن هنر مدرن رو خواهد بلعید، شکی درش نیست و بلعیده. اصلا اتفاقی که الان توی کامپیوتر گرافیک میفته، یعنی اصلا دیگه هرچی شما جلوش بذاری براتون ملال آوره. این تصاویری که همین الان تو فیلم‌های تجارتی هالیوود می‌بینی شما، مثلا شما دیگه نمیتونید با یک سیستم کانونشنال بیاین مثلا یک سری تریک‌های جدید توی فیلم درست بکنین که بتونید جای اون تریک کامپیوتری رو بگیره. اصلا دیگه عملی نیستش. ولی این کامپیوتر طبیعیه که جای خیلی از این رویدادهای هنری و پدیده‌های هنری قرن گذشته و قرن جدید رو خواهد گرفت. ولی در عوض اتفاقی که میفته قبلا هم توی بحث این که پست مدرنیسم به احتمال قوی یک دوره کوتاهی خواهد بود، اتفاق خوبی که میفته اینه که فکر میکنم نگرش انسان روشنفکر به جامعه یک بعد درونگرایانه به خودش پیدا میکنه که این بعد درونگرایانه باعث خواهد شد یک صورت جدیدی از هنر به وجود بیاد که اصلا به تکنولوژی و کامپیوتر ربط نخواهد داشت. اگرم ربط خواهد داشت فقط توی یک سطح خواهد بود. نمیخوام شعاروارانه صحبت کنم و یه چیزی که باعث واقعا افسردگی من شد این اواخر پدیدار شدن داعش بود. این فکر کنم برای نسل من غم انگیزترین اتفاقی بود که در تمام تاریخ 60 سال گذشته به تاریخ بشر افتاده. خیلی وحشتناک. هر جورم شما بخواید توجیهش بکنید من قبول نمیکنم. یعنی حرکتی که منجر به قتل انسان ها میشه و کشته شدن انسان ها میشه، منفورترین کاری که یک انسان میتونه بکنه. وحشتناک اصلا نمیشه اصلا توجیهش که توصیفش که برایش هیچ نوع منطقی رو من قبول نمیکنم. وقتی برتولت برشت میگه که در جنگ اولین چیزی که میمیرد حقیقت است، من نمیدونم اینجا چی میمیره. در یک جنگ عادی که ما بارها تو تاریخ داشتیم حقیقت میمیره، ولی اینی که داره اتفاق میفته به نظر من توش یک جنگ عادی نیست. آدمی هستم که خیلی بیش از اندازه، بیش از نیاز لازم کار کردم، تولید کردم، ولی ثمرش خیلی کم بوده و آدمی هستم که باید با این بی ثمر بودن آنچه که تولید شده سازش پیدا کنم، بتونم باهاش زندگی بکنم. من جز اون نسل میانم که شما بهش اشاره کردین، یعنی اگر که اون نسل رو شما توجیه بکنین، توصیف بکنین و ببینید در چه شرایطی زندگی کردیم و چه دوران اقتصادی عجیب غریب رو گذروندیم، به اضافه این که غربت بهش اضافه شده، بنابراین باید راضی باشم که هنوز توی رینگم به قول معروف. و شما میایین و من تحویل میگیرین یا گاهگداری میتونم نمایشگاهی بذارم. فقط میدونم که من بیش از اندازه کار کردم، انقدری کار کردم که وقت نکردم که اصلا فکر کنم که اصلا این قطاری که داره میرونی با کجا داره میره. خیلی به سلامتی فکر میکنم. دوست دارم سالم باشم، ولی براش هیچ کاری نمی کنم. بالعکس پدر خودم در میارم با کار زیاد، سیگار زیاد. بکنم روحم خیلی بیش از اونچه که در توانم هست از نظر جسمی از من میطلبه و این طلبیدن روحم از جسم ناتوان رو سعی میکنم
هماهنگ کنم ولی نمیشه. من قبل از اینکه تابلو تموم بشه که مثلا ممکن 3 ماه روش کار کردم، ساعت 4 نصف شب در حالی که 3 پاکت سیگار کشیدم به فکر تولید تابلو بعدی میفتم. میدونم تابلو بعدی کارش بیشتر خواهد بود از تابلویی که الان دارم میکشم. بنابراین همش به بالا نگاه میکنم و میگم خدایا، یعنی اصلا در توانم خواهد بود که یه همچین کاری بکنم. یه چیزیه که فکر کنم خیلی از کسانی که توی ردای خلاقانه فعال بودن باش درگیر شدن تا حالا، و این درگیری نامطبوعیه، توأم با بعضی موقع استرابات، ولی نهایتا اون خواسته روحیه که پیروز میشه و باعث میشه که بعضی موقع بعد از یه دوره‌ای اینقدر خسته بشم که فقط دلم میخواد بخوابم، هیچ کار دیگه نکنم. زمان زندگی وقت کمی برای یه آدم خلاق. اگر که بخوایم یه خطی بکشیم بین توده مردم و آدمی که خلاقه، فرق اینه که آدم خلاق هم دوست داره خانواده داشته باشه، فرزند داشته باشه و زندگی رو به یک جایی برسونه که از نظر اجتماعی یک ژانر خوبیه، یک طبقه خوبیه و همه احساس رفاه بکنن. ولی از اون طرف فرق عمده‌اش با توده مردم اینه که خلاق و این خلاقیت باعث دردسره، مخصوصا اگه سن بالاتر میره شما حس میکنی که او زمان داره دیگه تموم میشه، بیشتر باید کار کنی و از طرفی هم نظر جسمی دیگه در توانتون نیست که مثل 30 سالگی 40 سالگی 3 شب نخوابی. این که نخواهم توانست قدر مسلم تمام کارهایی رو که میخواستم بکنم به انجام برسونم بزرگترین ناامیدی منه. سعی میکنم باشه جوری سر کنم چیزای امیدهایی که دارم. خب طبیعی مثلا اتفاقاتی که توی سالهای اخیر افتاده توی زمینه کاری من، مخصوصا در این مرز و بوم در اینجا، اینا نکته‌های مثبت زندگیم بوده دیگه و اینا به من امید میدن که یه موقعی اگه من نباشم به هر حال یک جایی اسمم کوچولو هست که تونستم یه چیزایی رو تکون بدم، یه کارایی بکنم و شاید اونطور که حس میکنم یک نسلی که الان داره میاد یا شاید از نسل قبل رو به یک نحوی تحت تاثیر قرار دادم از نظر کاری. چه سوالی ازش میکنم؟ چه سلمانی نمیری تو؟ نمیتونم. بسیاری به نوع سوال داره دیگه. اگه بخوام فضولی بکنم ممکنه ازش بپرسم بگم رابطت با زنت چطوره مثلا؟ بعض مالی چطوره؟ پول مول داری هستن. ولی اگه بخوام سوال انتلکتوری بکنم، سوال هنری اینا، طبیعتا ممکنه ازش سوال کنم تا حالا شک کردین کاری که میکنی کار درستیه یا نه؟ ممکنه کار غلطی باشه این کاری که میکنی. ببینم چی میگه. چی میگه؟ احتمالاً اعتراف میکنه دیگه. میگه معلومه که شک میکنم. اگه شک نکنم که آدم درستی نیستم. آدمی که شک نکنه اون کاری که میکنه، هست کسی همچین کسی هست؟ اگه شک نکنه آدم نیستش که. یه قاتل یه مسلسل برمیداره و در عین واقعیت یه مرتبه میزنه 400 نفر لطو پار میکنه بدون که فکر بکنه کار درستی میکنه یا نمیکنه. من فکر میکنم این ادعای منو شما هم قبول بکنید که حتی سیاستمداران امروز در هر روزشون، در هر برخوردشون، در کنفرانس‌ها، در مشکلات سیاسی جهان، بحران‌های فعلی دچار شک و تردیدن. زمان ایجاب میکنه که ما خیلی شک کنیم به همه چی. مثلا من فکر کنم 20-30 سال پیش
من با یک اعتماد به نفس خیلی بهتری کار میکردم، ولی هرچی زمان جلوتر میره طبیعتاً این شک و تردید بیشتر میشه. در این حالی که شما محکوم به این هستین که اون کاری رو که شروع کردین به انتها برسونید. رفتارهای انسان رفتارهای خیلی پابند به کیفیت وقایع روزمره جهانیه. هر کدوم از ماها رفتارهامون ارتباط مستقیم داره به کیفیت اقتصادی و سیاسی فعلی جهان. شک کردن به اینکه من الان درست رفتار میکنم یا نه باید جزو خصلت‌های خوب انسانی شمرده بشه. من اگه که 37 سال پیش 1357 شما این سوال از من میکردین، من به دانشجو توصیه میکردم این کار بذارن کنار، برن یه شغل درستابی یاد بگیرن اصلا دنبال هنر نرن. آخه من خودم رو در این شأن و منزلت نمیبینم که توصیه بکنم به دیگران، چون مطمئنم هر توصیه من به این نفر بکنم اشتباهه. چی بگم بهشون؟ بگم برید زیاد کار کنین، سعی کنین برسین به اون قله فتوحات هنری؟ چرا باید این نفر زیاد کار کنه؟ دیوونه است، میره اینقدر کار میکنه میمیره. اگر بگم که نه خیلی متعادل کار کنین، زیاد خودتون اذیت نکنین، اینا ممکنه که یه قرون پول از کارش در نیاره، گشنگی بمیره. من زندگی آسونی که نگذروندم برای اینکه مثلا اونی بمونم که هستم. هم زیاد کار کردم، هم به مقاصد خیلی کمی رسیدم. به نسبه آرتیست خوب شدن به نظر من یه مجموعه ای از یک سری خصلت هاست که همه اونو ندارن. بابای من به من میگفتش که نکن این کار. خوشم هنرمند بود، هیچ وقت نگفتش که اگه میخوای این کاره بشی باید این کارا رو بکنی، این کارا رو بکنی. میگو نکن این کار، برای اینکه تا آخرش هم مکافات داری. ولی وقتی ما خودمون رسیدیم به سن 40 سالگی بعضی مکافات ندارن که هیچی. مکافات درست میکنن برای بقیه.